با ادامه درس های قبلی خود، امروز بخیر ما در بحث آنتی ویروس ها می خواهیم که آنتی ویروس کاسپرسکا یا ضد ویروس کاسپرسکا با شما معرفی کنیم که ضد ویروس چی کارها میکنه، چگونه ما میتونیم فایل های خود اسکن کنیم یا سیستم خود با آنتی ویروس کاسپرسکا چگونه میتونیم محافظت کنیم. بخش اولش خود ضد ویروس کاسپرسکا، ما گفتیم ما در روز گذشته بالای ضد ویروس ها بحث کردیم. کاسپرسکا یکی از ضد ویروس هایی است که توسط از یکی از ضد ویروس هایی است که توسط در ایالات متحده آمریکا توسعه داده شده و این به خاطر اینکه کامپیوتر ما را از ویروس ها محافظت کنه کار میکنه یا فعالیت میکنه. ما چگونه میتونیم ضد ویروس کاسپرسکا را نصب کنیم یا انستال کنیم؟ به خاطر اینکه ما ضد ویروس کاسپرسکا را نصب کنیم یا به ضد ویروس کاسپرسکا دسترسی پیدا کنیم، دو راه وجود داره. شیوه اولش به صورت باکس است، یا ما یک بسته را خریداری میکنیم از بازار که بسته هم سی دی آنتی ویروس کاسپرسکا با خود می داشته باشه و هم امو کودش که به صورت اوریجینال کود اصلیش با خود می داشته باشه. ما میتونیم که و یک مدت زمان، مثلا این بسته های 6 ماه، یک ساله، دو ساله کاسپرسکا ما میتونیم خریداری کنیم و توسط امو کودش میتونیم بعد از اینکه نصب کنیم را فعال بسازیم. شیوه دومش در استور است. از طریق استور ما میریم به گوگل کروم یا یکی از براوزرهای خود و در این قسمت تا گوگل نشته میکنیم کاسپرسکا و بعد از اون میریم به سایت kaspersky.com. در این سایت ما میتونیم مستقیم خریداری کنیم یا مستقیم از نصب کنیم آنتی ویروس کاسپرسکا. و بعد از اینکه نصب کردیم تا یک در شروع به صورت رایگان این نصب میشه. بعد از او وقتی دوره آزمایشیش خلاص شد و پایان رسید، ما باید این را خریداری کنیم یا لیسانس کودش خریداری کنیم و از این اپلیکیشن استفاده کنیم. به خاطر نصب کردن از این وقتی که ما از به صورت باکس و یا هم به صورت از استور کاسپرسکا نصب گرفتیم، بعد از اون ما میتونیم بالای دکمه انستال کلک کنیم و انستالیشن کاسپرسکا آغاز میشه. ما در درس‌های قبلی خوانده بودیم راجع به اینکه لیسانس اگریمنت یا مجوز نرم افزار چی است و همچنان راجع به اینکه حق تکثیر نرم افزار خوانده بودیم که چی است. ما میتونیم از بخش اند یوزر لیسانس اگریمنت امی مجوز این نرم افزار را بخوانیم، طریق شیوه استفاده شه که چگونه استفاده میکنیم و چی حقهای را یعنی چی کارها را به ما اجازه میده با کدام کارها را ما انجام داده نمیتونیم در کاسپرسکا. و همچنان بعضی که انستال بالا انستال کلیک کردیم، انستالشان به پایان رسید، ما بالای دکمه فنش کلیک میکنیم. در این قسمت یک آپشن دیگه که تک شده استارت کاسپرسکا آنتی ویروس، بعد از اینکه ما بالای فنش کلیک کردیم به صورت اوتوماتیک کاسپرسکا باز میکنه. لیکن اگر ما این را تک نکرده باشیم، باز کاسپرسکا بعد از اینکه نصب خلاص شد باز نمیشه. بعد از اینکه ما کاسپرسکا اینترنت سکیوریتی را نصب کردیم، به خاطر از اینکه ما این را فعال بسازیم چیکار میکنیم؟ میریم اول آنتی ویروس کاسپرسکا باز میکنیم. وقتی که آنتی ویروس کاسپرسکا باز میکنیم، این صفحه است که آنتی ویروس کاسپرسکا نصب شده یا همون صفحه نصب خود آنتی ویروس کاسپرسکا است. در این قسمت اگر ما خواسته باشیم که آنتی ویروس خود نو بخوایم یعنی اکتیو بسازیم یا فعال بسازیم، در این قسمت لیسانس کلیک میکنیم. بعد از این کلیک کردیم، در اینجا نشته است انتر اکتیویشن کود. اگر ما به صورت آزمایشی یعنی به صورت آزمایشی کاسپرسکا قبلا فعال شده باشه به یک مدت محدود، ما بالا از این کلیک میکنیم و کود تازه خودمون کود را که میخواییم در آنتی ویروس کاسپرسکا اضافه کنیم، اما کود که در باکس که ما خریداری کردیم موجود است و یا هم از استور ما کود خریداری کردیم، در این قسمت همون کود اضافه میکنیم و بعد از سیف اکتیویشن کود. بعد از اون نظر به کود به ما و شما زمان تعیین میکنه که تا چه روز چقدر وقت ما زمان داریم. فعلا کاسپرسکایی که ما فعال ساختیم، یک لیسانس که به خریداری شده، 375 روز دیگه وقت داره. بعد از 375 روز کاسپرسکای غیر فعال میشه و ما به خاطر از اینکه بتونیم دوباره ایره فعال بسازیم، مجبور هستیم که ایره اپدیت کنیم و یا کود جدید خریداری کنیم. بعد از اینکه فعال ساختیم، ما چگونه میتونیم توسط کاسپرسکا اینترنت سکیوریتی ما کامپیوتر خودمون محافظت کنیم؟
در قدم نخست هر ویروسی که به صورت یعنی بیدرنگ بررسی شود، یعنی وقتی که ما فلش شما را یا هارد دیسک یا هر چیز دیگر را به کامپیوتر وصل کنیم، کاسپرسکای از این قسمت که نوتیفیکیشن سنتر داره، در این قسمت به ما یک نوتیفیکیشن میده. در قسمت پایین صفحه دست راست یک نوتیفیکیشن میده که این یک فایل یا ویروسی به کامپیوتر شما میخواهد وارد شود. بعد از اون ما از قسمت کلیک میکنیم، کاسپرسکای باز میشه، قسمت دیتیلز، در این قسمت نوتیفیکیشن سنتر با ما مشکلات گزارش میده. از طریق نوتیفیکیشن سنتر ما میتونیم که ببینیم که کدام مشکلات، یعنی کدام فایل ها ویروسی است یا در کدام قسمت کامپیوتر ما مشکل داره. ما از اینجا انتخاب کردم میتونم که تمامش نمایش بده و تمامش ایگنور کنه و ریزولف تمام مشکلات باید حل کنه. مشکلاتی که در نوتیفیکیشن سنتر من حیث یک خطر به کامپیوتر ما تلقی شده. و همچنین ای که اگر ما خواسته باشیم یک فایل، یعنی بخوایم که اسکن کنم توسط مایکروسافت اینترنت، توسط کاسپرسکای اینترنت سکیورتی، به خاطر این کار ما باید برم به کاسپرسکای باز کنم. چند شیا به خاطر اسکن کردن موجود است. اسکن اول ما کس میتونیم سلکتیو اسکن کنیم. سلکتیو به این معنی یک قسمت خود ما به صورت دلخواه انتخاب میکنیم و اسکن میکنیم. فرضاً ما این فولدر را میخواهیم که اسکن شود، بالایش رایت میکلک و اسکن فار ویروسز کلک میکنم. بعد از این اسکن بر ما شروع میشه، پنجره اسکن، و فعلا خلاص شده زمانی که گرفته، مدت فایل هایی که اسکن شده. و در این قسمت هم میگه نو تریتس دیتکتد، کدام خطر بر ما نمایش داده نمیشه، یعنی کدام خطر در کامپیوتر موجود، در این فولدر موجود نیست. مثلا ما یک بخش دیگر درایو دیره میخواهیم اسکن کنم. مرحله اسکن آغاز میشه و در یک زمان اسکن به پایان میرسه. و بعد از او اگر ویروس در کامپیوتر ما موجود باشه و بعد افزار به کامپیوتر ما حمله کرده باشه، نمایش داده میشه. ایره ما میگیم سلکتیو اسکن، یعنی یک قسمت را که خود ما میخواهیم، خود ما انتخاب میکنیم، اسکن میکنه انتی ویروس کاسپرسکای. اگر خواسته باشیم که تمام فایل ما را اسکن کنیم یا تمام سیستم ما را اسکن کنیم، وقتی که کاسپرسکای اینترنت سکیورتی را باز کردیم، میریم در بخش اسکن. در بخش اسکن ما چند رقم اسکن کرده میتونیم، کویک اسکن. کویک اسکن به صورت سری فایل های استارتاپ یا شروع را و همچنان بوت سکتور را به صورت بسیار سری یک اسکن میکنه، میبینه که اینجا کدام مشکل هست و یا مشکل نیست. اگر مشکل بوده باشه، ما که بالای رن کلیک میکنم، باز میشه و اگر کدام مشکل موجود بوده باشه، و ما در این قسمت میگه که در اینجا یک مشکل موجود است. بعد از این ما چی کار کرده میتونم؟ میتونم که این اسکن پیش ببرم، یعنی اسکن باید ادامه پیدا کنه. همین کویک اسکن به صورت بسیار سری فایل های ما را اسکن میکنه و اگر کدام مشکل موجود بوده باشه یا کدام ویروس بر کامپیوتر ما حمله کرده باشه، از این قسمت بر ما میگه که در این قسمت یک ویروس موجود است. و بعد از او با ما حق انتخاب میده که این ویروس حذف کنم، به صندوق قرنطینه انتقال بدم و یا هم این مشکلش برطرف بسازم. بعد از او اسکن بعدی که ما داریم فول اسکن است. توسط فول اسکن در این قسمت گزاره معلومات راجع به فول اسکن هم میگه که تمام کامپیوتر شما یک اسکن میشه و شاید یک اندازه زمان هم ببره و کامپیوتر شما سرعتش هم در این وقتی که اسکن میشه، در جریان اسکن سرعتش هم کمتر باشه. وقتی که ما خواسته باشم تمام کامپیوتر رو اسکن کنم، بالای رن اسکن کلیک میکنم و بعد از اون ریزوم اسکن تمام کامپیوتر رو اسکن میکنه، یا تمام فایل هایی که در کامپیوتر موجود است، درایف ها یا تمام پارتیشن هارد دیسک ما رو اسکن میکنه. بخش دیگه اسکن که در قسمت کاسپرسکای است، سلکتیو اسکن است. سلکتیو اسکن یعنی یک بخش را که ما خود ما انتخاب کنیم اسکن میکنه. پیشتر هم ما دیدیم به صورت سلکتیو هر بخش را که خواستیم رایت کلیک کردیم و اسکن کردیم. از این قسمت هم ما میدانیم اسکن کنیم، بالای سلکت کلیک میکنیم، یک قسمت انتخاب میکنیم که کدام فایل باید اسکن شود. بعد از او مثلا ما میگم که این قسمت درایو ای اسکن شود و سلکت اسکن، رن اسکن، اسکن آغاز میشه و اسکن انجام صورت میگیره. حالا چی میگه؟ که کدام فایل دیتکت نشد یا کدام فایل آلده دیتکت نشد و همچنان 5 فایل که در همین درایو بود اسکن شد. بعد از او ریمویبل درایو اسکنز، از این بخش ما میتونیم فایل هایی را که ریمویبل هستن، یعنی مثلا فلش هارد دیسک ها اینا را اسکن کنیم.
ما همچنان میتونیم که کاسپرسکای انترنت سکیوریتی را به براوزرهای خود اضافه کنیم، فرضاً به کروم و یا موزیلا فایرفوکس من حیث یک پلاگین اضافه کنیم. بعد از او انتی ویروس کاسپرسکای تمام عبور و مرور ما را در وب زیر نظر میگیره و اگر در صورت کدام تهدید به کامپیوتر ما باشه مانع از تهدید میشه و مشکل ما را برطرف میسازه. بعد از او بحث دیگه که ما داریم اپدیت نمودن نرم افزار هاست. اپدیت نمودن نرم افزار ها به چی مانم؟ فرضاً ما یک نرم افزار داریم یا همین خود کاسپرسکای اینترنت سکیوریتی یا یک نرم افزار دیگه، فرضاً آفیس. بعض توانایی ها یا فیچر ها را میخواین که با آفیس اضافه کنن یا بعضی مشکلات داره آفیس، میخواین این مشکلات برطرف شه. به این خاطر یک پچ جدید ایجاد میشه. همین پچ با وابسته به مو ورژن آفیس و یا کاسپرسکای یا هر اپلیکیشن که هست میباشه، فقط هم مشکلات دی پچ برطرف میشه. کاربر میتونه این پچ انتخاب کنه، نصب کنه و بعد از اینکه نصب کرد این مشکلاتی که داشت اپلیکیشنش و یا فیچرها یا توانایی های جدیدی که اضافه شده توسط پچ در اپلیکیشنش ایجاد میشه و میتونه که از فیچرهای جدید یا توانایی های جدید استفاده کنه. مثلا آفیس 2016 ما داریم، اگر یک مشکل در این موجود بوده باشه و خاطر برطرف ساختن این مشکلات یا اضافه کردن بعض توانایی های جدید به آفیس 2016 یک پچ ساخته میشه و این پچ کاربران آفیس میتونن بگیرن از اینترنت یا از جای خریداری کنن و نصب کنن و از اینکه نصب کردن هم مشکلاتی که در آفیس 2016 بود برطرف میشه. و اپگرید نمودن نرم افزارها چی است؟ یک ورژن قبلی مثل ورژن یک ورژن جدید مثل ورژن قبلی. فرضاً ما آفیس 2013 داشتیم، بعد از او یک ورژن دیگه از آفیس آمد، آفیس 2016، و بعد از او ورژن جدیدش آمد به نام آفیس 2019. این کار میکنه که یک ورژن جدید از اون نرم افزار میسازه، یعنی اساس ورژن قبلی به اساس شکل قبلیش یک ورژن جدید میسازه. در میتونه که مثلا تغییرات جدید اعمال کنه، فیچرهای نو اضافه کنه و هر توانایی های اضافه بسازه برش و میتونه که کارهای دیگه را انجام بده. و بعد از اینکه تمام شد، یعنی این کار شد، من حیث یک ورژن جدید و بازار عرضه میکنه، کاربر میتونه با اپگرید کردن ورژن قبلی خود به ورژن جدید از توانایی هایی که در ورژن جدید هم هست استفاده کنه. فرضاً اگه ما آفیس 2016 داشته باشیم میتونیم او را اپگرید کنیم و در اپگرید او به ورژن آفیس 2019 تبدیل میشه و ما میتونیم بعد از او از توانایی ها یا کارکرد های آفیس 2019 استفاده کنیم. خب این بود درس امروزی ما و مضمون مهارت های اینترنت هم با همین درس به پایان میرسه. اوقات خوش داشته باشین، موفق باشین، خدا نگهدار.